Hello. سلام. In this talk we'll be looking at the idea of church leadership. توی این ویدیو قراره در رابطه با کلیسا و رهبریت کلیسا صحبت کنیم. As we saw in the last video, in spiritual things in the church, God asks men to take the lead. همونطور که تو ویدیوی قبلی خوندیم در رابطه با مسائل معنوی یعنی مسائل مربوط به کلیسا خدا از مردان خواسته بود که مسئول و رهبر باشن. And that's especially true in the leadership roles God establishes in the church. که این قانون در رابطه با مسائل مربوط به رهبری کلیسا، کارهای مربوط به اداره کلیسا هم صدق میکنه. So we're in 1 Timothy in chapter 3. در کتاب اول تیموتائوس باب 3 هستیم، صفحه 1554. And Paul is giving instructions to his friend Timothy on how to run the church in Ephesus. پولس میاد به دوستش تیموتائوس این نامه رو مینویسه تا بهش توصیه‌هایی بکنه که چطور کلیسایی که در اونجا بوده رو رهبری کنه. And about specific people who will lead the church in spiritual matters. و میاد در رابطه با افراد خاصی صحبت میکنه که در مسائل خاصی مردم رو از نظر معنوی هدایت و رهبری میکردن. So let's get straight into it in chapter 3 verses 1 and 2. بیاین با هم شروع کنیم با خوندن آیات. باب 3 اول تیموتائوس هستیم و دعای اولش رو میخوایم بخونیم. این سخن در خور اعتماد است که اگر کسی در آرزوی کار نظارت بر کلیسا باشد در پی کاری نیکوست. از این رو ناظر کلیسا باید به دور از ملامت شوهر وفادار یک زن، معتدل، خویشتن‌دار، آبرومند، میهمان نواز و قادر به تعلیم باشد. And verse 3 as well. آیه 3 رو هم میخونیم. نه میگسار یا خشن بلکه ملایم و نه ستیزه‌جو یا پول دوست. So lots of things that someone who wants to be the spiritual leader of a church must be. پس یعنی داره میگه که وقتی یه نفر میخواد از نظر معنوی ناظر کلیسا باشه باید خیلی از این تمامی این ویژگی هایی که گفته شده رو داشته باشه. They must be self-controlled. باید بتونه خودش رو کنترل کنه. They must be able to teach others about God and how God wants to be served. بتونه خویشتن‌دار باشه و بتونه در رابطه با قوانین خدا و تعالیم خدا به دیگران قابلیت تعلیم دادن رو داشته باشه. And they must be of good character. و همینطور باید شخصیت و ویژگی‌های شخصیتی خوبی داشته باشه. But in the context of this talk, it also says must be faithful to his wife. ولی در رابطه با این قسمت اومده گفته که نسبت به زنش هم همسرش هم باید وفادار و خوب باشه. So the bishops, the leaders of the church, were to be men. پس یعنی داره میگه که رهبر کلیسا یعنی ناظر کلیسا باید مرد باشه. It wasn't a role for women. و این نقشی برای زنها نبوده. Not saying that women can't be leaders and be wonderful servants of God. این به این معنا نیستش که زنها در زندگی نمیتونن رهبر باشن یا نمیتونن خادمین خوبی برای خدا باشن. But in the context of the church, God sets up these roles and he asks men to take them. ولی در رابطه با کلیسا خدا این نقش ها رو گذاشته و گفته که از مردان میخواد که نقش نظارت یا رهبری کلیسا رو به عهده بگیرن. Because as we saw in the last talk, it's all about playing a role to witness to the truth of Jesus' relationship with the church. چون همونطوری هم که قبلا گفتیم این قضیه یک جورایی شاهدیه و ثابت میکنه اون رابطه ای رو نشون میده، اون رابطه ای رو که بین عیسی و ایمانداران کلیسا بوده. And as we see, if we just read verses 4 and 5 as well. آیات 4 و 5 رو هم میخونیم. نیز باید از عهده اداره خانواده خیش نیک براید و فرزندانش را در کمال وقار مطیع بار آورد. زیرا اگر کسی نداند چگونه خانواده خیش را اداره کند چگونه میتواند کلیسای خدا را مراقبت نماید. So it compares the role to a father taking care of his family. پس داره نقش یک ناظر رو مقایسه میکنه با نقش یک پدری که در خانواده داره و مراقب خانواده‌شه. That he's teaching his children well and bringing them up to be the right way. مقایسه میکنه با یک پدری که به فرزندانش چیز درست رو تعلیم میده و اونها رو درست بزرگشون میکنه و بار میاره. So the role of a bishop in the church then is almost like the father of the family. پس یعنی نقش ناظر در کلیسا یه جورایی مثل
یک پدر میمونه، انگار مثل یک پدریه برای خانواده. In the same way a father tries to love and lead his children and teach them the right way to serve God. همونطوری که یک پدر فرزندانشون رو دوست داره و اونها رو درست تربیت میکنه و جوری اونها رو بزرگ میکنه که اونها هم در محبت خدا رشد کنن. The bishop or the overseer sets the tone for this and leads the church. ناظر کلیسا هم دقیقاً همینطوری رفتار میکنه و تلاش میکنه که مردم رو به سمت خدا بیاره. The second role we read about in verse 8. دومین نقشی رو که میخونیم تو آیه 8 هستش. همچنین خادمان کلیسا باید باوقار باشند، نه دورو یا میخواره و یا در پی منافع نامشروع. The second role is called a deacon. نقش دومی که در رابطه با کلیسا وجود داره نقش خادمین هستش. And from reading chapter 3, the deacon role seems to be important, but it's different from the bishop. که نقشی که حالا از توی باقی باب میخونیم، نقشی که یک خادم در کلیسا بر عهده داره متفاوت هستش با نقشی که ناظر کلیسا بر عهده داره. It's an official role in the church. یک وظیفه و نقش رسمی در کلیسا هستش. But it's not necessarily spiritual leadership. It's more assisting the bishops, helping them in what they're trying to do with the ecclesia. ولی در اصل یک جوری نیستش که بگیم یک حالت نقش و رهبر از نظر معنوی رهبر کلیسا هستن. به گونه‌ای کمک حال ناظرین کلیسا هستن تا وظایف رو بتونن به درستی انجام بدن. But in the same way, this is a role for men. ولی به هر حال در رابطه با خادمین هم گفته نقش خادم بودن هم بر عهده مردانه. Verse 12. آیه 12 رو میخونیم. هر خادم باید شوهر وفادار یک زن باشد و نیز باید از عهده اداره فرزندان و خانواده خیش نیک براید. So it says he must be faithful to his wife, so he is a man. پس داره میگه که باید نسبت به زن خودش، همسر خودش وفادار باشه. پس داره در رابطه با یک مرد وقتی میگه شوهره، پس باید یک مرد باشه. In fact, it's important for a deacon as well for their wife to be good and supportive. We can see that in verse 11. و در حقیقت برای یک خادم خیلی مهم هستش که همسرشون هم خیلی خوب باشن. آیه 11 رو ببینیم. به همین سان همسرانشان نیز باید باوقار باشند و نه غیبتگو بلکه معتدل و در خور اعتماد در همه چیز. Some people get a bit confused because in Greek, the word which is translated in the Farsi as spouse can mean either just a woman or a woman who is married. این نکته کلمه‌ای که حالا تو فارسی برای ما همسر به کار برده شده، در زبان یونانی کلمه‌ای به کار برده شده که ممکنه گاهن باعث سردرگمی بشه، چون دقیقاً مثل زبان فارسی که کلمه زن رو داریم که میتونه هم به یک زن معمولی اشاره کنه و هم به یه شخصی که همسر هستش. دقیقاً اون کلمه تو زبان یونانی هم همینطوری بوده و برای دو تا چیز متفاوت استفاده می شده. But I think we can see it doesn't mean that a woman can be a deacon because verse 12 is very clear that deacons are the husbands of one wife. ولی به هر حال واضحه که در رابطه با این نمیگه که زنان میتونن خادمین کلیسا باشن، چون در آیه 12 به صورت واضح گفته که خادمین باید شوهران وفاداری برای زناشون باشن. It's exactly the same language as the bishop and fits in with the whole principle of what we've been talking about. دقیقاً در رابطه با ناظرین هم گفته شده بود و همین ویژگی‌ها رو در رابطه با اونم گفته بود. One other thing which causes a bit of confusion is the word deacon itself. یک موضوعی که یه مقدار باعث سردرگمی میشه خود کلمه خادمه. Like in the Farsi, the word can be used to mean anyone who is serving anywhere. در زبان فارسی کلمه خادم میتونه به هر خادمی اشاره کنه، هر کسی که برای کسی کار میکنه. And sometimes in the New Testament, women are called servants and they are serving in the church. و گاهن در عهد جدید هم زنها با کلمه خادمین معرفی میشدن، یعنی کسانی که در کلیسا خدمت میکردن. But again, that's different from being an official servant, which is an official role in the church as we see here. ولی این رو باید مشخص کنیم و بگیم که متفاوت هستش اون کلمه با این کلمه که اینجا به کار برده شده و داره در رابطه با اون نقش رسمی که در کلیسا وجود داره، در رابطه با نقش خادمین کلیسا صحبت میکنه. So
When it comes to leadership roles in the church, it is always men that are asked to play these roles. پس هر جایی که در رابطه با نقش‌های کلیسا و رهبر بودن کلیسا میگه فقط از مردان خواسته شده که این نقش‌ها رو به عهده بگیرن. Now, each ecclesia has to work out what this means for them. حالا هر کلیسایی باید تصمیم بگیره که چیزی که گفته شده برای اونها به چه معناست. So, when it comes to being a spiritual leader and organizer in the church, I think the verses quite clearly say that is not a role for sisters. پس وقتی داره در رابطه با یک رهبر معنوی برای کلیسا صحبت میکنه به صورت واضح این آیات به ما گفته که خواهران نمیتونن این نقش رو به عهده بگیرن. But does that mean that a sister can't organize an event in the church or help out in that way? ولی آیا این به این معناست که خواهران نمیتونن برای برنامه‌ریزی وقایع متفاوت تو کلیسا برنامه‌ریزی کنن و کمک کنن یا کارهای دیگر رو بهشون کمک کنن؟ I don't think it means that. It doesn't mean that women don't help with organizing or anything like that. فکر نمی‌کنم این قضیه به این معنا باشه و فکر نمی‌کنم به این معنا باشه که خانم‌ها نمیتونن توی کارهای متفاوت کلیسا مثلا کمک کردن و برنامه‌ریزی‌های متفاوت کمک کنن. It means in the key spiritual leadership and decisions in the church and putting those into practice, it is men who take the lead. بلکه این قضیه فقط به این معناست که در رابطه با مسائل خاص کلیسا یعنی مسائل رهبری کلیسا و برنامه‌های اصلی کلیسا اون نقش اصلی بر عهده مردان هستش که باید این مسئولیت رو به عهده بگیرن و رهبر کلیسا باشن. Because that's what God wants. چون این چیزی هستش که خدا میخواد. And that doesn't mean that women can't do loads of things in the church. این به این معنی نیستش که خانم‌ها نمیتونن کلی از کارها رو در کلیسا انجام بدن. The New Testament is full of sisters serving the church in so many ways. توی عهد جدید پر شده از آیاتی که از داستان‌هایی که در رابطه با زنانی هستش که در کلیسا خدمت می‌کردن. And sisters can always lead by their example of faithfulness to inspire others. و همیشه خواهران در کلیسا میتونن با مثال الگویی از ایماندار بودن خودشون که به جا میگذارن بخوان اینطوری بر دیگران تأثیر بذارن. So it doesn't mean that sisters don't have a wonderful and powerful role in the church. پس این به این معنا نیستش که خواهران در کلیسا نمیتونن یک نقش مهم و خوبی داشته باشن. But it does mean that the official roles of leaders and teachers in the church is for men. فقط به این معناست که اون نقش رسمی کلیسا یعنی نقش رهبر بودن و تعلیم دادن در کلیسا بر عهده مردان هستش. Because that's the way God wants it. چون این اون چیزی هستش که خدا ازمون میخواد. Because it fits in with the overall principle we've been talking about in this series. چون دقیقاً جور در میاد با اون نقش کلی که خدا برامون قرار داده که تو کل این مجموعه ویدیوها در رابطه باهاش همش صحبت کردیم. Thank you. مرسی.